در این ویدیو به ماجرای جالب خواستگاری شاهزاده خانم از داریوش اسدزاده، همچنین سرگذشت عجیب و غم‌انگیز این پیشکسوت تئاتر و سینما میپردازیم. با ما همراه باشید. داریوش اسدزاده فراز و نشیب‌های فراوانی و پشت سر گذاشت و با سختی‌های زیادی دست و پنجه نرم کرد تا به جایگاهی که دلش می‌خواست برسه. تا نکنم کسی احساساتی باشه و احساسات داشته باشه، زجر میکشه. در خانواده‌ای اصیل از پدری نظامی و سختگیر و مادری خونه‌دار متولد شد. والدینش هر دو تهرانی بودند، اما به خاطر شغل پدرش در کرمانشاه در اولین روز آذر ماه سال 1302 به دنیا آمد. اما بعد از 5 سال خانواده‌اش به تهران برگشتند. دوره ابتدایی رو توی دبیرستان ترقی گذروند و برای ادامه تحصیل به دبیرستان دارالفنون رفت. پدرش با وجود اینکه نظامی و سرگرد بود، پسرش رو هفته یک بار برای دیدن نمایش به تئاتر می‌برد و قول داده بود که اگه خوب درس بخونه هر هفته این کارو بکنه. پسرک که ذوق و علاقه به تئاتر در دلش هر بار بیشتر و بیشتر میشد، تمام سعی خودشو میکرد که با موفقیت در درساش تماشای تئاتر رو از دست نده و همین باعث شد که کم کم به بازیگری علاقه‌مند بشه. اما اعتقاد پدرش کاملا برعکس علاقه پسر بود و مدام گوشزد میکرد که باید شخصی مثل رضا شاه رو الگوی خودت کنی تا اینکه در آینده مثل رضاخان شاهی مقتدر و کاربلد بشی. اما داریوش حرفای پدر رو نمیشنید و دلش بند هنر شده بود. حتی به سراغ ساز و موسیقی رفت و شروع به شعر گفتن کرد، ولی برای رضایت پدر راهی دانشکده شد و در رشته مدیریت بازرگانی مشغول تحصیل شد تا به قول پدرش تبدیل به یک مطرب نشه. ولی به خاطر فشارهای زیاد پدرش دست از شعر گفتن برداشت. در دوران جوانی پنهونی از پدرش به کلاس‌های تئاتر میرفت تا اینکه عاشق دختر همسایه شد. اما قبل از اینکه ادامه بدیم لطفاً همین الان تا یادتون نرفته برای حمایت از ما ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید. زنگوله کنارش هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما با خبر بشید. معشوقه داریوش اسدزاده دختری بود که در همسایگی اونا زندگی میکرد. اما داریوش به دلیل اینکه نکنه غرورش خدشه‌دار بشه و جواب رد بشنوه، عشقشو بروز نداد. فقط هر روز توی حیاط خونه ویولون میزد تا شاید صدای سازش باعث بشه مهرش به دل دختر همسایه بشینه. اما متاسفانه یه روز صدای دست و هلهله‌ای از خونه همسایه بلند شد و همونجا فهمید که دخترک به خواستگار دیگه‌ای بله گفته و اولین شکست عشقی زندگیشو تجربه کرد که از قضا همین دل سوخته باعث شد که بیشتر از قبل به موسیقی پناه ببره و با فعالیت در نمایش‌های رادیویی خودشو مشغول کرد. خیالش راحت بود که همه توی خونه‌شون رادیو ندارن و پدرش از این موضوع خبردار نمیشه، اما اطرافیان فضول این خبر رو به گوش پدرش رسوندن و پدرش اونقدر عصبانی شد که از خونه بیرونش کرد. پدری که دلش میخواست پسرش کسی مثل رضا شاه بشه، حالا فکر میکرد که پسرش به یک مطرب تبدیل شده. 1 ماهی از این ماجرا گذشت تا اینکه با وساطت فامیل و دوستان به خونه پدری برگشت، اما پدرش تا 8 ماه باهاش قهر بود. در سال 1321 یعنی در 19 سالگی بازیگری و نویسندگی رو در تئاتر لاله‌زار شروع کرد و با نمایشی به نام لیلی و مجنون همچنان پنهونی از پدرش به روی صحنه رفت و تا 27 سالگی علاوه بر بازیگری در تئاتر در وزارت دارایی مشغول به کار بود. اما اونجا هم از طرف همکارانش تحت فشار بود چون بهش میگفتن مطرب. تا اینکه یک شب سر صحنه تئاتر اتفاق عجیبی افتاد. با وجود اینکه از ایام عاشقی داریوش اسدزاده با دختر همسایه سالها میگذشت، اما هنوز در دلش به یاد اون روزا بود و حسرت و افسوس میخورد. تا اینکه در 27 سالگی شبی در حال اجرای تئاتر بود که دختری زیبا و ظریف با چشمانی مشکی و صورتی جذاب برای دیدن داریوش به پشت صحنه اومد. دختری که یک شاهزاده بود. وقتی اون دختر جوان با ادب و متانت خودش رو معرفی کرد، تحیر از در و دیوار قلب داریوش بالا می رفت.
چون که اون دختر جوان کسی نبود جز هما شاهرخی، نوه احمد شاه قاجار دختر ایران دخت، کسی که روزگاری مادرش معشوقه محمد رضا شاه پهلوی بود و به خاطر مخالفت رضا شاه داغ این عشق به سینه پهلوی دوم موند. داریوش باورش نمیشد که دختری اون هم با اون جایگاه و ثروت در ماجرای عاشقی پیش قدم شده و فهمید که جسارت شرط محبته و ای کاش خودش هم چند سال پیش جسورتر بود تا داغ عشق اولش به دلش نمونه. داریوش از وقار و زیبایی شاهزاده خانم خیلی خوشش اومد و یک دل نه 100 دل عاشقش شد. جالب اینجاست که هما خانم خودش پیشنهاد ازدواج داد و داریوش پذیرفت و زندگیشون به خوبی و خوشی شروع شد. مردی که قرار بود رضا شاه رو الگوی خودش قرار بده و روزی به آرزوی پدرش که شاه شدن بود جامه عمل بپوشونه، حالا داماد شاهی از شاهان قاجاری شده بود. اما شوربختانه بعد از 7 سال به دلیل بچه دار نشدن از همدیگه جدا شدن. بعد از جدایی با خانومی به نام سهیلا غزلی آشنا شد و صاحب 2 پسر به نامهای کوروش و آرش شد. داریوش به کارش در زمینه بازیگری و سینما ادامه داد تا در سال 1335 از طرف اداره کل هنرهای زیبای ایران برای برگزاری بزرگترین فستیوال تئاتر عازم پاریس شد. اون روزا اداره کل هنرهای زیبا به عهده داماد شاه یعنی اردشیر زاهدی بود که با داریوش اسدزاده رفاقت داشت و اونو مأمور کرد تا جدای شرکت در فستیوال تئاتر به مدت 3 ماه در مورد تئاتر تحقیق کنه. داریوش اسدزاده برای دربار و مهمونی‌های خصوصی اونا تئاتر اجرا می‌کرد. چون خواهرهای شاه یعنی شمس و اشرف پهلوی اجرای داریوش اسدزاده را دوست داشتن و اونقدر کارش خوب بود که محمد رضا شاه چندین بار شخصاً به دیدن تئاتر اون رفته بود. داریوش اسدزاده گفته روزی من رو به عنوان پیرمردی فرانسوی گیریم کرده بودن و سگ شاه روی صحنه دنبال من میدوید و من هم فرار میکردم و صدای خنده های شاه در سالن پیچیده بود. داریوش اسدزاده بعد از اقامت 3 ماهش در پاریس اونقدر در تهران سرش شلوغ شد که نزدیک به 200 نمایشنامه رو کارگردانی و بازی کرد تا جایی که آوازه کارش به آمریکا رسید و سال 1346 وقتی که 44 ساله بود به دعوت یکی از کمپانی‌های فیلمسازی راهی آمریکا شد و در فیلم در آمریکا اتفاق افتاد به کارگردانی جواد قائم مقامی ایفای نقش کرد و بعد به ایران برگشت. این موفقیت باعث شد که در سال 1351 علاوه بر فعالیت‌های بازیگری به عنوان هیئت مدیره سندیکای سینمای ایران منصوب بشه تا اینکه چند سال بعد یعنی سال 1355 به تشویق پروفسور دیویدسون برای مطالعه و تحقیق راهی آمریکا شد. داریوش اسدزاده در آمریکا جدای از فعالیت‌های هنریش در یک سوپرمارکت و پمپ بنزین سرمایه گذاری کرد اما موفق نبود و ورشکست شد. ولی با وقوع انقلاب 57 از ایران اومدن خودداری کرد و در مصاحبه ای گفت از اونجایی که با اردشیر زاهدی داماد شاه روابط دوستانه‌ای داشتم و در دربار به خاطر کارم رفت و آمد داشتم ترسیدم برگردم ایران و تا سال 1365 در آمریکا موند، اما نهایتاً غربت اونقدر آزارش داد که تصمیم به برگشت گرفت. اما در این بین وجود مشکلات خانوادگی و اختلاف نظرها باعث شد که همسرش آمریکا رو ترجیح بده و به ایران بر نگرده و متاسفانه این ازدواج با وجود 2 فرزند به طلاق ختم شد. در سال 1378 توی یه مهمونی با خانم طاهره خاتون میرزایی آشنا شد و ازدواج کرد. استاد داریوش اسدزاده در سن 95 سالگی بر اثر ابتلا به بیماری سرطان مثانه در بیمارستان بستری شد و تحت عمل جراحی قرار گرفت. بعد از جراحی از بیمارستان ترخیص شد اما به دلیل تب، عفونت و درد شدید مجدداً از خونه راهی بیمارستان شد و بعد از معاینه و انجام آزمایشات مشخص شد که علاوه بر سرطان مثانه به بیماری ذات‌الریه هم مبتلا شده.
در نهایت در روز یکشنبه 3 شهریور 1398 در منزلش وقتی 96 سالش بود برای همیشه دیده از جهان فرو بست. روحش شاد، یادش گرامی.